بله، حالا کمی نوشاخ در زیر برف کمی خودنمایی میکنه. هوا به شدت خراب شد. این طرف خبری نیست، ولی در ارتفاعات بلند برف میاد. خداحافظ. بای. See you later. See you later. نوشاخ. See you again. I'm coming back to you again. با سلام و درود دیگر. گزارش روز 4 صعود به نوشاخ را از کمپ 1 یا 31 به ارتفاع 5500 متر ادامه میدیم. در صبح روز 4 همونطور که شما در گزارش قبلی دیدین، در از ارتفاع 5350 از محل خیمه خود بلند شدم ساعت 5 صبح و حدود ساعت 8 صبح با یک بیگ کوچک همراه با وسایل ضروری که اینجا شما میبینید، مقدار نان و کیسه خواب و وسایل خیلی سبک، بدون خیمه به این از صخره‌های قسمت آخر قسمت از ریج نوشاخ بلند شده و حدود ساعت 8 نیم صبح به اینجا رسیده و از اینجا یک ویوی کاملی از ریج نوشاخ تا نزدیک قله و دیوار آخر دیده می شود. البته چندین صخره دیگر در این مسیر وجود دارد در ارتفاعات مختلف مثل 5700 6000 و 6200 6700 و در نهایت در 6900 صخره سنگی آخری می رسیم که بعد ریج اصلی قله نوشاخ است. آن روز ساعت 9 هوا خوب بود. ما وسایل را سورت کردم، وسایل را به آفتاب گذاشتم که شما میبینین. وسایل مواقع اندک و کوچک بود که شما برخی از اونها رو میبینین. من نه کرامپون داشتم، نه یک کلنگ درست داشتم، یک کلنگ دستساز داشتم که هم نبردم و کفش مناسبم نداشتم، یک کفش بدون کرامپون، یک کفش در واقع یک چکمه اسنوبوردینگ بود. از نظر گرمی خوب بود، در برف نرم خوب بود، ولی در برف سخت نمیشد از روش را برم. اولین چالش در ارتفاع 5700 است که یک صخره است. همطور که شما میبینید اینجا کوهنوردای قبلی تناب کشی کردن که مستقیم از این صخره بالا شد، ولی من چون کرامپون نداشتم و به تنابام اعتماد نداشتم، از طرف راست صخره از خود سنگ‌ها بالا شدم، از طرف چپش هم البته از روی یخ‌ها هم میشه بدون تناب همراه با یک کلنگ بالا شد و من فکر میکنم نیاز به این تناب‌ها نیست. و اگر شما این تناب‌ها رو دیدید توجه کنید که تناب‌ها حتما کهنه است و سنگ‌ها هم اینجا خیلی تیز است، حتما قابل اعتماد نیست که شما از پایین با این سنگ‌ها بیاین. بهتر نفر اول از طرف راست از صخره خیلی راحت از طرف راست سنگ‌ها رو میتونید شما بولدرینگ کنین و بیاین بالا. خود 5700 بالای صخره یک جای با صفا و خوبی است که هم دید کامل طرف بالا داره و هم به طرف پایین و هم جای آفتابی و پشت صخره و باد چندانی هم نداره. شما میتونید اینجا هم 31 را یا 32 را بزنید. بعد از او دوباره یک میدان برفی است و به صخره بعدی در پایین 6000 متری میرسیم که این صخره هم مثل صخره قبلی باید با طریق بولدرینگ طی شود و نیاز تناب ندارم. تا اگر تناب حمایتی داشته باشین بد نیست که شما ویدیویی از این صخره رو هم میبینید. اینجا ویوهای خیلی خوبی از طرفین از یخچال نوشاخ از دو طرفش و کوههای گنبد سفید در طرف شمال و کوههای دیگر در طرف مرز پاکستان در طرف جنوب مشاهده میکنید. بعد از رسیدن به این ارتفاع 6000 دوباره یک میدان برفی، یک قوس برفی هست و از او که رد شدیم به آخرین صخره یا صخره
به ارتفاع 6200 میرسیم. در خود 6000 هم بعد از صخره یک گودالی هست، یک جایی است که برف ها روی سنگ ها آب میشه و یک جایی است که کوهنوردای قبلی یک گودالی کندن و از ذوب شدن این برف ها بر روی سنگ در کنار صخره یک جایی که آفتابگیر هم هست، یک گودال برفی است که در روزهای آفتابی آخرین جایی است که شما در ماه جون و جولای آگست، در جولای آگست البته میتونین یک مقدار آب ذخیره بکنین بدون از اینکه نیاز به آتش باشد و گاز باشد. بله این چشمه خیلی کوچیک است که البته شبا و بعد از ظهر و صبح یخ میزنه. در چاشت روز اگر خوب مراقبت شود و خوب حفاظت شود شما شاید بتانید از جا آب خود تامین بکنین. طور که میبینین بقای کارهای کوهنوردای قبلی اینجا دیده میشه، زباله هایش که من توصیه میکنم دوستای عزیزی که اینجا کمپ میزنن، کمپ دوی فری هم البته همینجاست در 6000 متری، دوستا را توصیه میکنم که سعی کنین منطقه رو تمیز نگاه دارین، خاطر که مردم از آب از استفاده میکنه، هم برای تشناب هم برای زباله‌های مواد غذایی خود سعی کنین جمع کنین و پاک داشته باشین. این کوه یک از پاکترین کوه‌های چون کوهنوردای زیادی نمیره. امیدوارم که در آینده دوستان کوهنوردایی که بیشتر اینجا را بازدید میکنن و صعود میکنن این وسایل خود را جمع بکنن و هیچ چیزی بر جای نگذاره. بهترین کوهنوردونه که چیزی بر جای نگذاره، این کوه را فتح بکنن، پیمایش بکنن و با حالت قبلیش برای آینده ها بگذارن. هیچ چیزای مخصوصا فلزی مثل چیزای کارتریج گاز و غیره، پوش قوطی کنسرو و گپ ها نباید اینجا باشد که شما از کوهنوردای قبلی میبینید. بعد از این صخره آخرین میدان برفی نسبتا هموار است، یک نقاب برفی است که از بالای از او می شود به راحتی تا ارتفاع نزدیک 6200 عبور کرد و چندان سختی ندارد. البته نیاز به کرامپون و کلنگ هست، چون مخصوصا اگر بار اول باشد برف نرم باشد هم خطر لغزش هست و اگر برف سخت باشد هم بدون کرامپون سخته و واقعا من تعجب میکنم امروز من به اصطلاح داغ بودم و بدون کرامپون و بدون کلنگ چگونه از اون مسیر رفتم. البته جای پای مسیر دوستای هایک ونچر اینا در قسمت های پایین بین 5500 تا 6000 بود، ولی 6000 بالا دیگه جای پای دوستا هم باد و برفایی که در روزهای قبلش باریده بود را محو کرده. بله اینجا من رسیدم به یک جای نزدیک به صخره‌ای که پشت از او کمپ C2 به ارتفاع 6200 متر است و این طرفش به ارتفاع 6185 متر 190 متر همچه چیزایی. بالای آخرین سنگا توقف کردم. اینجا حدود ساعت 4 بعد از ظهر بود و هوا هم ساعت 3 ناگهان 4 تغییر شد. من یک 10 دقیقه همینجا صبر کردم، ویدیو گرفتم، عکس گرفتم که شما میبینین. در همین فاصله هوا ناگهان تغییر کرد، چون لباسهای ما کافی نبود، چه شلوارم چه کاپشن و لباسهای دولایه بیشتر نداشتم. همینجا چند تا عدسه محکمی زدم و احساس سردی کردم و البته ما یک کم خرافاتی هم هستم، همین عدسه ها را تعبیر به این کردم که همینجا کافی است، این آخرین مرحله است که تو بدون امکانات میتوانی بالا بریم. از طرفی هم برای خود غذا نیاورده بودم، هیچ امکانات دیگه ای ندارم. اگر من این صخره رو عبور میکردم، چون دوستای هایک ونچر در پشت سر از فاصله 100 متری پشت صخره خیمه زده بودن، ما میتونستم به جای اونا برم، اما ناگهان تصمیم گرفتم که برگردم. دلیلش هم این بود که ما خودم هیچ وسایل ندارم، غذا ندارم. شاید دوستا ما را به خیمهشون را بدن، ولی این کمبود امکانات در ارتفاع به اصطلاح مهمان شدن برای از اونا شاید ناخوشایند باشد. و صحبت‌های قبلی هم که ما از طریق مخابره کردیم به این معنا بود که ما باید راه خود بریم و ما صبر کنیم تا اونا از کوه پایین بشه و ما و اونا مزاحمت
نداشته باشم و من طبق همین قول سعی نکردم که جای از اونا برم. از طرف روزم ساعت 4 بود، من اگر بالا میرفتم واقعا به خیمه و محل وسایل خود نمیتونستم بر بگردم. این بود که آخرین وصیت یا آخرین سخنرانی خود همینجا انجام دادم، حدود 10-15 دقیقه و اینجا یک لکچر دادم طبق عادتی که داشتم. و حالا که میبینیم به قسمت های از یک مقدار جالب و شاید خنده دارم به نظر برسه، از اینجا که تاریخی است شما میتونید اینا را بشنوید. تنهایی و به سبک آلمانی و صحبت مستقیم به طرز رسم خاوری، زهران جان، احمد علی خان، سارا جان و سایر اقوام و سایر دوستان و عزیزان، مخصوصا دوستان عزیزم که از کرونا متاثر بودن و برخی دوستان عزیزی که فوت شدن و یاد آنها مانند دکتر نجف، استاد احمد صفایی و بسیار از یاران همسایگان عزیز مثل استاد علیار و بقیه. به هر صورت زندگی روش مبارزه است و باید تلاش کرد تا آخر. البته این تلاش به مناسبت یک تحفه‌ای بود برای 50 سالگی خودم. همچنین امیدوارم که در سالهای آینده با امکانات فرصت‌های بیشتر بتوانم نوشاخ را فتح کنم. اگرچه فتح نکنم چیزی از دست ندادم. هدف فقط بالا رفتن از کوه نیست، بلکه مبارزه و مشاهده و گرفتن درس و تجربه و اینجاست. بله، هندوکوش، This is هندوکوش و این نو شاخ ما بزرگ هندوکوش است. در قلب هندوکوش 4 طرف که میبینید کوه است، کوههای سر به فلک کشیده از اسب سفید تا نوشاخ تا کوههایی که نمایش نمیدونم در خاک پاکستان و حتی کوههایی که در چیز هست در بلخشان نزدیک پنجشیر و مثل میرسمیر، شاه انجمن و حتی کوه بندکه. بنابراین با این تلاش من رکورد شاه فولادی، رکورد درگگ 5000 را پشت سر گذاشتم، دماوند ایران را پشت سر گذاشتم با 5610 متر. خیلی از کوههای بلند اروپایی را، آلبروس، اینا را پشت سر گذاشتم، امیر سمیر را و حتی شاه انجمن را پشت سر گذاشتم. از کوههای منفرد فقط کوه بندکه مانده است، کوههای بلند همین یک چند کوه مثل این اسب سفید و غیره در اینجا و همین میرسمیر در خاک افغانستان. امیدوارم عمر اجازه بدهد که آن کوههای باقی مانده را هم فتح کنم، البته با حمایت شما دوستان و عزیزان هست. نکته یادم رفت و آن این که علاوه بر دوستانی که ذکر شد، دوستان من در دپارتمنت جیولوژی، دانشجویان عزیزم فارغ التحصیلان زمینشناسی و دانشجویان فعلی سالهای آخرشان که از سال دانشجویان جدید، اینا بزرگترین مشوقهای من بودن. برای آنها نیز آرزوی توفیق میکنم. همچنین میخواهم که با این اقدام کوچک و فعالیت های کوهنوردی، اصلا ورزش کوهنوردی در افغانستان جا بیفتد. مثلا اولین بار این نوشاخ را یک پروفسور ژاپنی فتح کرد. بعد از خارجی ها و تازگی ها 2-3 نفر انگشت شمار افغان ها موفق شدن که این کوه را فتح کنند، در حالی که افغان های ما به طور ذاتی کوهنورد هستند
ولی علاقه و تبلیغ و معرفی نبوده. ما میخوایم که افغانهای ما البته با آموزش، با تهیه امکانات و با آمادگی کامل تلاش میکنیم که کوهنوردی را در کشور خود، در داخل کوههای کشور خود، کشورهای جهان همچنین هنوز اورست توسط افغانها فتح نشده است. خیلی از کوههای دیگه، سوین سامیت، قاره‌های دیگه فتح نشده. ما میخوایم که جوانای ما این راه را ادامه. اگر روز ما نبودیم و نتونستیم این کوههای دیگر رو فتح بکنیم، شما جوانها، شما امیدهای ما، این راه را ادامه